سلام بر شما، خوش آمدید به برنامه امروز ایران و جهان در هفته‌ای که گذشت. در این برنامه با شما خواهم بود با گزارش‌هایی درباره الکترونیکی شدن انتخابات مجلس شورای اسلامی و مجلس خبرگان، ابهامات درباره گفتگوهای دیپلمات‌های ایرانی و آمریکایی درباره مسائل عراق، بیانیه پایانی 136مین جلسه شورای همکاری خلیج فارس و نگرانی واشنگتن از تحرکات تازه مسکو در سوریه با ما همراه باشید. منابع خبری در ایران مدعی شدند که دیپلمات‌های آمریکایی در عراق طی یک ماه و نیم گذشته چند بار برای دیدار و گفتگو با سفیر و دیپلمات‌های ارشد ایران تلاش کردند تا درباره برخی از مسائل داخلی عراق با آنها گفتگو کنند، اما طرف ایرانی این درخواست را رد کرده. سفیر جمهوری اسلامی ایران در عراق گفته ما به آمریکایی‌ها اعتماد نداریم و در حال حاضر نیازی به گفتگو با طرف آمریکایی نمی‌بینیم. خبرگزاری دولتی ایرنا روز پنجشنبه 26 شهریور ماه در گزارش مدعی شد که سفیر آمریکا در عراق و دیپلمات‌های آمریکایی در یک ماه و نیم گذشته چند بار برای دیدار و گفتگو با سفیر و دیپلمات‌های ارشد ایران تلاش کردند، اما طرف ایرانی به آنها پاسخ نداده است. این خبرگزاری در گزارش خود به نقل از یک منبع ناشناس در عراق نوشت مقامات سفارت آمریکا خواستار وساطت چند شخصیت برجسته عراقی برای گفتگو با دیپلمات‌های ایرانی شدند. این خبرگزاری نوشته این تلاش‌ها از ابتدای سقوط موسل در خرداد ماه سال گذشته از مجاری مختلف دیپلماتیک و نیز شخصیت‌های سیاسی عراق جریان داشته است. در همین زمینه حسن دانایی فر سفیر ایران در عراق نیز به خبرگزاری ایرنا گفته ما اصولاً به آمریکایی‌ها اعتماد نداریم و در حال حاضر نیازی به گفتگو با طرف آمریکایی نمی‌بینیم. رهبر جمهوری اسلامی روز 24 شهریور 93 گفته بود با درخواست آمریکا برای همکاری در مبارزه با داعش که از طریق سفیر این کشور در عراق اعلام شده مخالفت کرده است. در همین حال روزنامه آمریکایی وال استریت جورنال روز 24 بهمن همان سال گزارش داد که آیت الله خامنه‌ای در پاسخ به نامه باراک اوباما رئیس جمهوری آمریکا که بر اساس گزارش‌ها در مهر ماه خطاب به او نوشته شده بود تعهدی برای همکاری تهران و واشنگتن در مبارزه علیه گروه حکومت اسلامی نداده است. رهبر جمهوری اسلامی روز شنبه 27 تیر ماه نیز تاکید کرد مذاکرات و در پی آن توافق جامع اتمی سیاست ایران در مقابل آمریکا را در هر صورت هیچ تغییری نخواهد داد و قرار نیست دو کشور درباره مسائل گوناگون جهانی مذاکره دو جانبه و منطقه‌ای داشته باشند. گزارش خبرگزاری دولتی ایرنا در حالی است که سفیران ایران و آمریکا در عراق در سال 86 چندین بار با یکدیگر درباره امنیت این کشور گفتگو کردند. رایان کورکر سفیر سابق آمریکا در عراق که در این گفتگوها حضور داشته است، پیشتر سیاست ایران در عراق پس از قدرت گرفتن گروه حکومت اسلامی را بسیار مخرب توصیف کرد و گفته بود دست کم نیروی قدس سپاه پاسداران سیاست تقسیم دائمی را در عراق دنبال می کند تا این کشور به سه بخش شیعه، سنی و کرد تفکیک شود. در تحول دیگر عباس عراقچی معاون حقوقی وزارت خارجه ایران گفته تعهد ایران به برجام تعهدی دو طرفه است و لغو برجام توسط کنگره آمریکا باعث از سرگیری برنامه‌های راهبردی هسته‌ای جمهوری اسلامی خواهد شد. اکثریت جمهوری‌خواه سنای آمریکا در یک هفته گذشته تاکنون دو بار کفایت مذاکرات در مورد توافق هسته‌ای را به رأی گذاشتند تا با رأی‌گیری نهایی مخالفت خود را با این موضوع در قالب یک مصوبه اعلام کنند. در هر دو رأی‌گیری در سنای آمریکا مخالفت 42 عضو سنا با کفایت مذاکرات باعث شد تلاش اکثریت برای رأی‌گیری نهایی در مورد توافق ایران ناکام بماند.
در همین حال میچ مک‌کانل رهبر اکثریت جمهوری خواه در سنا اعلام کرده روز پنجشنبه 26 شهریور ماه و در آخرین روز از مهلت سنای آمریکا برای اعلام نظر درباره توافق اتمی طرحی را به رأی خواهد گذاشت که در صورت تصویب دولت آمریکا لغو تحریم‌های ایران را منوط به رسمیت شناختن اسرائیل و آزادی زندانیان آمریکایی در ایران کند. آقای عراقچی گفته است آمریکا با لغو تفاهم برجام که به نوعی نقض قطعنامه شورای امنیت سازمان ملل متحد است باید هزینه های سیاسی و حقوقی آن را در جامعه بین الملل بپردازد. وی به قطعنامه شورای امنیت سازمان ملل در تایید توافق هسته‌ای وین اشاره کرده و گفته است این موضوع به نوعی الزام حقوق بین الملل برای طرفین ایجاد می‌کند و بر این اساس طرفین ملزم هستند تا وقتی که طرف مقابل به تعهدات خود پایبند مانده است آن را نقض نکند. اما هجوم سیل پناهجویان به کشورهای اروپایی این اتحادیه را با بزرگترین چالش سالهای اخیر خود روبرو کرده. مجارستان از روز سه‌شنبه مرزهای خود را مسدود و با ماشین آب‌پاش و گاز اشک‌آور با پناهجویان برخورد کرد. نخست وزیر صربستان اقدام مجارستان برای سد کردن راه پناهجویان را بی‌رحمانه توصیف کرد و خواستار واکنش اتحادیه اروپا شد. درگیری های روز چهارشنبه پلیس مجارستان و پناهجویانی که در تلاش بودند از مرز آن کشور و صربستان گذشته و راه خود را به غرب اروپا ادامه دهند با انتقاداتی از سوی دبیر کل سازمان ملل صربستان و سازمان های مدافع حقوق بشر و از طرفی دفاع مقام های دولتی در بوداپست روبرو شده است. بان کی‌مون دبیر کل سازمان ملل گفت از دیدن واکنش مجارستان به صدها نفر از پناهجویان عمدتاً سوری که در گریز از جنگ و بی‌نوایی به این منطقه سرازیر شدند شگفت زده شده است. سازمان عفو بین الملل نیز گفته است دست کم 4 تن از کودکان از خانواده‌های خود جدا شده و به ساختمان مرزبانی در نزدیکی محل برده شدند. این سازمان اعلام کرد جدا کردن کودکان از خانواده‌هایشان رنج مضاعفی است که آنها باید پس از سفری طاقت فرسا به اروپا تحمل کنند. کمیساریای عالی پناهندگان سازمان ملل نیز رفتار خشونت‌آمیز پلیس مجارستان با پناهجویان در مرز صربستان را به شدت نگران کننده توصیف کرده است. روز 25 شهریور پلیس ضد شورش مجارستان برای آنکه جلوگیری از ورود پناهجویان به خاک آن کشور عنوان شده اقدام به شلیک گاز اشک‌آور و استفاده از خودروهای آب‌پاش کرد. رویارویی پلیس مجارستان و پناهجویانی که در مرز مجارستان و صربستان جمع شدند هنگامی خشونت‌آمیز شد که پناهجویان سیم خاردار مرز با صربستان را بریدند و پلیس مجارستان علیه آنها از اسپری فلفل استفاده کرد. دولت دستراستی مجارستان حصاری آهنی در مرز با صربستان ساخته تا مانع از ورود پناهجویان شود. روز گذشته صربستان از مجارستان خواسته اجازه بدهد پناهجویان از مرز عبور کنند. بنابر گزارش ها گروهی از زنان پناهجو با روی دست گرفتن فرزندانشان و رساندن خود به صف اول جمعیت قصد داشتند مانع از برخورد خشن آنان شوند. اسوسییتد پرس خبر می‌دهد که برخورد با پناهجویان به ترتیبی بوده که پلیس صربستان برای کمک به پناهجویان آمبولانس‌هایی فرستاده است. این خبرگزاری از قول یک پناهجوی عراقی که سراپایش خیس و از چشم‌هایش اشک جاری بود نوشته ما از جنگ‌ها و خشونت فرار کردیم و انتظار برخوردی چنین غیر انسانی و بی‌رحمانه‌ای را در اروپا نداشتیم. شرم بر شما مجارها. رویترز میگوید عده‌ای از پناهجویان با شکستن بلوک‌های سیمانی خیابان را بستند و به سوی پلیس مجارستان سنگ پرتاب کردند. دولت مجارستان که 14 تن از نیروهای پلیس آن در درگیری‌ها زخمی شده نیز به رخدادها واکنش نشان داده است. مشاور ارشد ویکتور اوربان نخست وزیر مجارستان میگوید واکنش پلیس پس از آن بود که پناهجویان برای آنها ضرب العجل تعیین کردند. به گفته مشاور ارشد ویکتور اوربان نخست وزیر مجارستان این کشور حصارهای مستحکمتر از قبل در مرز خود با صربستان قرار خواهد داد. خبرگزاری فرانسه نیز گزارش داده است که مجارستان 3 خودروی نظامی مسلح در 100 تا 200 متری مرز مستقر کرده است.
شورای همکاری خلیج فارس در بیانیه پایانی 136مین جلسه وزرای امور خارجه خود که روز سه‌شنبه 24 شهریور ماه در ریاض پایتخت عربستان برگزار شد، با حمله شدید و لحن به جمهوری اسلامی ایران، تهران را به تلاش برای بی‌ثبات کردن کشورهای عضو این شورا متهم کرد. تهران به این بیانیه واکنش نشان داد و آن را بی اساس و فاقد مصداق توصیف کرد. وزارت خارجه ایران به بیانیه شورای همکاری خلیج فارس که ایران را متهم به ایجاد بی‌ثباتی در کشورهای عضو این شورا کرده، واکنش نشان داده است. مرضیه افخم سخنگوی وزارت امور خارجه ایران اتهام‌های شورای همکاری خلیج فارس را بی اساس و فاقد مصداق توصیف کرده است. بیانیه شورای همکاری خلیج فارس که روز چهارشنبه 25 شهریور منتشر شده است، به طور مشخص به مواردی از فعالیت‌های ایران در کشورهای عربی اشاره کرده و آن را فتنه انگیز توصیف کرده است. خانم افخم گفت جای تعجب است که در فضای پس از پایان مذاکرات هسته‌ای تنها دو سه کشور همسایه جنوبی ما به بهانه‌های مختلف عصبانیت خود را از این روند و تبعات مثبت منطقه آن ابراز می‌دارند و تلاش می‌کنند به سیاست شکست خورده تهدیدانگاری جمهوری اسلامی ایران ادامه دهند. خانم افخم به جزایر سگانه هم اشاره کرد و گفت تکرار ادعاها در مورد جزایر ایرانی نمیتواند در واقعیت‌های تاریخی و مسلم و حاکمیت جمهوری اسلامی ایران بر آنها خدشه‌ای وارد کند. امارات متحده عربی چند سال است که ادعای مالکیت بر جزایر ابو موسا، تنب بزرگ و تنب کوچک را مطرح کرده است. در بیانیه شورای همکاری خلیج فارس درباره دخالت‌های ایران گفته شده است این دخالت‌ها از راه پناه دادن به افراد تحت تعقیب، افتتاح اردوگاه‌های آموزش تروریست‌ها، قاچاق اسلحه، اجرای عملیات تروریستی داخل کشورهای شورای همکاری خلیج فارس، همان گونه که اخیراً در بحرین روی داد، تخریب، اقدام‌های تروریستی و اعلام تخریب‌آمیز و مواضع مسئولان بلندپایه ایرانی صورت می‌گیرد. این بیانیه تأکید کرده است این دخالت‌ها همچنین تهدید شعله‌ور کردن جنگ فرقه‌ای خطرناک و غیرقابل کنترلی را دامن زده است. شورای همکاری خلیج فارس در این بیانیه از ایران خواسته است به شکلی فوری این اقدام‌ها را متوقف کرده و به قوانین حسن همجواری و میثاق‌نامه‌های بین‌المللی پایبند باشد. شورای همکاری خلیج فارس همچنین مخالفت خود با سخنان برخی از مسئولان ایرانی علیه کشورهای عضو شورا و دخالت در امور داخلی آنها را محکوم کرده است. بیانیه شورای همکاری خلیج فارس از ایران خواسته است با تلاش‌های امارات متحده عربی برای حل و فصل مسئله جزایر سگانه از راه مذاکرات مستقیم یا دادگاه بین‌المللی همراهی کند. شورای همکاری خلیج فارس همچنین بر ضرورت پایبندی ایران به توافقش با گروه 5 به علاوه 1 پافشاری می کند و تأکید کرده است. در بیانیه شورای همکاری خلیج فارس گفته شده است در صورت نقض توافق از سوی ایران باید فوراً تحریم‌ها علیه این کشور اعمال شود. بیانیه شورای همکاری خلیج فارس از تلاش‌های دستگاه‌های امنیتی کویت و موفقیتش در انهدام شبکه‌ای که وابسته به یکی از سازمان‌های تروریستی است تمجید کرده است. کویت پیشتر از انهدام یک شبکه جاسوسی و تروریستی مرتبط با حزب الله لبنان و سپاه پاسداران ایران خبر داده بود. در خبر دیگر از ریاض، وزارت کشور عربستان سعودی از دستگیری اعضای یک تیم مرتبط با داعش خبر داده است که در ریاض پایتخت سعودی و جنوب ریاض فعالیت داشتند. بنابر بیانیه وزارت کشور عربستان سعودی که روز چهارشنبه 25 شهریور منتشر شده، عملیات پلیس به دستگیری دو برادر با نام‌های احمد سعید جابر الزهرانی 21 ساله و محمد سعید جابر الزهرانی 19 ساله انجامیده است.
سرلشکر منصور ترکی سخنگوی رسمی وزارت کشور سعودی گفت ماموران امنیتی در ساعت 6 روز سه‌شنبه 24 شهریور اقدام به تخلیه منازل مجاور در منطقه نخست کردند و واحد مسکونی مورد نظر را محاصره کردند. به گفته این مقام سعودی دو عضو داعش پس از دستگیری مسلحانه با پلیس دستگیر شدند. جان کری وزیر خارجه آمریکا میگوید مقامات مسکو پیشنهاد گفتگوهای نظامی درباره سوریه را به مقامات آمریکایی ارائه کردند. با توجه به تلاش‌های اخیر روسیه برای تقویت حضور نظامیش در سوریه، پاسخ واشنگتن به این درخواست هنوز مشخص نیست، اما وزیر خارجه آمریکا گفته که یکی از مسائل اصلی تلاش برای پیشگیری از مواجهه و برخورد احتمالی هواپیماهای آمریکا و روسیه در حریم هوایی سوریه است. جان کری وزیر امور خارجه آمریکا روز چهارشنبه 25 شهریور اعلام کرد که مشغول بررسی چگونگی پاسخگویی به درخواست مقامات روسیه به آمریکا برای گفتگوهای نظامی درباره سوریه است. در حالی که روسیه به وضوح در تدارک تقویت و توسعه حضور نظامی خود در سوریه است و آمریکا در جایگاه رهبری ائتلاف مشغول بمباران مواضع دولت اسلامی در سوریه، واکنش به این درخواست چندان آسان به نظر نمی رسد. به گزارش خبرگزاری رویترز، جان کری گفته است این درخواست در جریان مکالمات تلفنی او با همتای روسیه‌اش سرگئی لاوروف مطرح شده و او در روزهای گذشته تلاش کرده تا با مشورت کاخ سفید و پنتاگون پاسخ رسمی آمریکا به درخواست مقامات کرملین را آماده کند. جزئیات درخواست روسیه برای گفتگوهای نظامی از سوی جان کری اعلام نشده، اما وزیر خارجه آمریکا گفته که یکی از مسائل اصلی تلاش برای پیگیری از مواجهه و برخورد احتمالی هواپیماهای آمریکا و روسیه در حریم هوایی سوریه است. به گفته آقای کری، مقامات روسیه گفتند نظامیان دو کشور باید با یکدیگر گفتگو کنند تا با توجه به ریسک‌های موجود ناشی از حضور نظامی همزمان این دو کشور در سوریه، درک روشنی از مسیر پیشرو و اهداف یکدیگر داشته باشند. جان کری معتقد است گفتگو با مسکو می‌تواند به رفع سوء تفاهم‌های موجود کمک کند. روسیه و آمریکا شبه نظامیان دولت اسلامی را به عنوان دشمن مشترک خود معرفی می‌کنند، اما منافع آنها در این کشور در تضاد است. روسیه مهمترین و جدی‌ترین حامی رژیم بشار اسد است، در حالی که آمریکا گسترش حضور نظامی روسیه در این کشور را از جمله عوامل تداوم خشونت و خونریزی می‌داند و خواستار برکناری بشار اسد از قدرت و گذار سیاسی در سوریه است. روسیه برای تقویت حضور نظامی خود در سوریه روزانه بیش از دو هواپیمای ترابری به یک پایگاه هوایی در لازقی ارسال و چندین تانک پیشرفته و بیش از 200 نیروی متخصص نظامی را در این پایگاه مستقر کرده تا پایگاه عظیمی بسازد که به گفته ناظران در دهه‌های گذشته سابقه نداشته است. اقدامی بحث برانگیز که مقامات آمریکایی را نگران کرده است. به گفته مقامات وزارت دفاع آمریکا، اگر روسیه بخواهد پروازهای نظامی متعددی از این پایگاه داشته باشد، توافق بر سر مکانیزم پیشگیری از برخورد اجتناب ناپذیر خواهد بود، چون با توجه به پرواز جنگنده‌های آمریکایی احتمال برخورد افزایش خواهد یافت. جان کری میگوید اگر روسیه واقعا آنطور که مقامات این کشور میگویند به دنبال مقابله با تروریست‌های دولت اسلامی باشد و بتوان راهی برای همکاری با آنها در جهت مقابله با دشمن مشترک یافت، شاید بتوان بار دیگر از مذاکره سیاسی برای یافتن راه حلی برای پایان دادن به بحران سوریه هم سخن گفت. بنابر گفته های تازه یک مقام وزارت کشور، انتخابات مجلس شورای اسلامی و مجلس خبرگان در اسفند ماه سال جاری در بعضی از شهرها به صورت الکترونیک برگزار می شود. با توجه به مخالفت های گذشته و ابهام در وضعیت زیرساخت های کشور، تحقق این مصوبه با تردیدهایی روبروست.
حسین علی امیری قائم مقام وزیر کشور از برگزاری انتخابات دهمین دوره مجلس شورا و پنجمین دوره مجلس خبرگان رهبری در تعدادی از شهرها به صورت الکترونیکی خبر داد. پیش از این شورای نگهبان بارها با برگزاری انتخابات به شکل الکترونیکی مخالفت کرده بود. آقای امیری در این خصوص گفته بر اساس برنامه وزارت کشور انتخابات مجلس شورای اسلامی و مجلس خبرگان رهبری با اعتباری بالغ بر 170 میلیارد تومان در 9 کلان شهر و چند شهر دیگر به صورت تمام الکترونیکی برگزار می شود. وی گفته اگر می خواستیم این انتخابات را در سراسر کشور به صورت تمام الکترونیکی برگزار کنیم بالغ بر 400 میلیارد تومان اعتبار نیاز داشتیم که به علت محدودیت منابع تامین آن در شرایط فعلی ممکن نبود. قائم مقام وزیر کشور گفته در جلسه روز چهارشنبه 25 شهریور ستاد انتخابات کشور که با حضور نماینده شورای نگهبان برگزار شد، دستگاه اخذ رأی الکترونیکی برای برگزاری انتخابات معرفی شد. دستگاهی که به گفته این مقام وزارت کشور شامل 3 بخش صندوق الکترونیکی، دستگاه نظارتی که در اختیار شورای نگهبان قرار می‌گیرد و دستگاه مجری انتخابات است که مربوط به وزارت کشور است. آقای امیری از دغدغه شورای نگهبان برای نظارت 100% بر تمام مراحل انتخابات گفت و تأکید کرد این دغدغه به حق است و این دغدغه در تغییر سیستم انتخابات از دستی به تمام الکترونیکی مد نظر قرار می گیرد. سخنگوی وزارت کشور همچنین به بخشنامه رئیس قوه قضاییه برای رسیدگی به جرائم انتخاباتی اشاره کرد و گفت در جلسه روز گذشته که با حضور نمایندگان هیئت‌های اجرایی برگزار شد، راه‌های اجرایی کردن بخشنامه رئیس قوه قضاییه در مورد برگزاری انتخابات بررسی شد. بحث استفاده از تجهیزات الکترونیکی و رایانه‌ای برای برگزاری انتخابات در ایران برای اولین بار در سال 78 و در دور اول ریاست جمهوری محمد خاتمی مطرح شد. در آن زمان تلاش وزارت کشور برای استفاده از تجهیزات الکترونیکی در انتخابات مجلس ششم با ایرادهای حقوقی و ساختاری از سوی شورای نگهبان روبرو شد و قابلیت اجرا نیافت. در تمامی سالهای بعد نیز عمدتاً شورای نگهبان با استدلال‌های حقوقی و فنی از جمله چگونگی هویت‌یابی رای دهنده در پای صندوق رای، چگونگی شکایت‌ها و مرجع رسیدگی به آنها و کاستی‌های مربوط به زیرساخت‌ها و سخت‌افزارهای الکترونیکی و دیجیتالی در کشور مانع اجرای این طرح شده است. این در حالی است که منتقدان پروسه تکمیل شدن انتخابات الکترونیکی را در عمل و با استفاده از توان کارشناسی سایر کشورها ممکن می‌دانند و ایرادهای شورای نگهبان و برخی نهادهای دیگر را به محدود شدن امکان دستکاری در نتایج انتخابات ربط می‌دهند. امری که در دوره‌های مختلف انتخابات در ایران موضوع بحث و مشاجره بوده و در انتخابات ریاست جمهوری سال 88 به بحرانی سیاسی و بروز اعتراض‌های گسترده منجر شد. با اینکه وزارت کشور از الکترونیکی شدن انتخابات خبر داده، اما هم مسائل زیرساخت‌ها و هم نگرانی برخی نهادها و محافل سیاسی از کم شدن امکان دستکاری در نتایج انتخابات بعید نیست که همچنان اجرایی شدن مصوبه دولت با تعلیق و دست‌انداز روبرو شود. انتخابات دهمین دوره مجلس شورای اسلامی همزمان با انتخابات پنجمین دوره مجلس خبرگان رهبری 7 اسفند ماه سال جاری برگزار می شود. یک هفته پس از انتشار گزارش‌هایی درباره آزار و شکنجه معلولان در آسایشگاهی در استان البرز، دادستان کرج می‌گوید بستن معلولان با طناب و زنجیر در یک آسایشگاه این استان اثبات شده است. در سال‌های گذشته خبرهای زیادی درباره بدرفتاری و آزار معتادان و معلولان در مراکز ترک اعتیاد و آسایشگاه‌ها منتشر شده که گاهی با تکذیب مسئولان و گاه با پیگیری قضایی روبرو بوده. دادستان استان البرز ضرب و جرح 20 معلول و همچنین نگهداری معلولان با استفاده از طناب و زنجیر در یک مرکز توانبخشی معلولان را تایید کرد. به گزارش خبرگزاری ایسنا، روز دوشنبه 23 شهریور حاجی رضا شاکرمی، دادستان عمومی و انقلاب استان البرز گفت که استفاده از طناب و زنجیر برای نگهداری معلولان جسمی و ذهنی در این مرکز محرز شده است.
وی در این حال تصریح کرد هیچ گونه شواهدی مبنی بر استفاده از سگ برای شکنجه معلولان به دست نیامده است. دادستان کرج گفته است پرونده این مرکز برای رسیدگی به دادستانی فردیس ارسال شده است. خبرگزاری مهر روز 16 شهریور بدون ذکر نام خبر داده بود که یکی از مراکز نگهداری معلولان در استان البرز به دلیل اثبات شکنجه و اذیت آزار معلولان و همچنین گزارش بازرسان درباره مواردی چون ضرب و شتم، سگ درمانی و زنجیر درمانی پلم شده است. این دومین مرکزی است که طی یک هفته گذشته خبر بسته شدن آن به خاطر بدرفتاری با معلولان رسانه‌ای شده است. آقای شاکرمی گفت این مرکز برای اینکه پول کمتری هزینه کند به جای استخدام پرستار از طناب و زنجیر برای نگهداری از معلولان استفاده کرده است. وی افزود در بازرسی ها آثار ضرب و جرح در 20 معلول این مرکز مشاهده شده و 2 نفر از معلولان آسیب جدی دیدند. به گفته آقای شاکرمی بستن معلولان به وسیله طناب و زنجیر به آنان آسیب های جدی وارد کرده و این اقدام جرم محسوب می شود. دادستان البرز گفت این مرکز مطابق قانون بهزیستی برای نگهداری هر معلول باید ماهیانه 400 هزار تومان دریافت میکرد، اما در برخی از موارد این مبلغ به 1,000,000 تومان هم رسیده و یارانه معلولانی که از این مرکز رفتند هم مجدداً از سازمان بهزیستی گرفته شده است. مراکز خصوصی نگهداری معلولان با مجوز سازمان بهزیستی فعالیت میکنند. در همین حال انوشیروان محسنی بندپی رئیس سازمان بهزیستی گفت که این سازمان در حال بررسی این حادثه از نظر حقوقی است. ظاهراً بدرفتاری با مددجویان فقط به آسایشگاه معلولان محدود نمی‌شود. هفته گذشته رسانه‌های ایران از برملا شدن شکنجه‌های وحشتناک و حتی مرگبار در یک کمپ ترک اعتیاد گزارش دادند. روزنامه شهروند به نقل از دادستان عمومی و انقلاب ملارد از بازداشت 2 مدیر این کمپ خبر داد که متهم به آزار و شکنجه معتادان شدند. بنابر این گزارش شهریور سال گذشته نیز 3 مسئول یکی از کمپ‌های ترک اعتیاد که با ضرب و شتم یکی از معتادان باعث مرگ او شده بودند به اتهام قتل غیر عمد به 3 سال حبس و پرداخت دیه محکوم شدند. در سالهای گذشته خبرهای زیادی درباره بدرفتاری و آزار معتادان و معلولان در مراکز ترک اعتیاد و آسایشگاه ها منتشر شد که گاهی با تکذیب مسئولان و گاه با پیگیری قضایی روبرو بوده است. دولت از اختصاص بودجه کافی برای راه اندازی چنین مراکزی خودداری می کند و بسیاری از آسایشگاه ها و کمپ های ترک اعتیاد از سوی بخش خصوصی و با کمترین امکانات و افراد متخصص اداره می شود. مقامات آمریکایی تحقیقات خود پیرامون فساد در فیفا را گسترده تر کردند و حالا میگویند این نهاد با اتهامات مجرمانه بیشتری مواجه است. دادستانی سوئیس چندین ملک خصوصی را در ارتباط با اتهام فساد مصادره کرده است. لورتا لینچ دادستان کل آمریکا روز دوشنبه 23 شهریور اعلام کرد که با عمیق‌تر شدن تحقیقات درباره دامنه فساد در فدراسیون بین‌المللی فوتبال فیفا، این نهاد بین‌المللی به زودی با اتهامات بیشتری درباره اعمال مجرمانه مواجه خواهد شد. به گزارش خبرگزاری رویترز، همزمان با تحقیقات دادستانی آمریکا، تحقیقات مقام‌های قضایی سوئیس پیرامون این موضوع هم در جریان است و دادستان کل سوئیس اعلام کرده که در پی بررسی‌های انجام شده چندین ملک خصوصی در کوه‌های آلپ را در ارتباط با اتهام فساد علیه مقامات فیفا مصادره کرده است. گفته می شود از این املاک و آپارتمان های مصادره شده برای پولشویی استفاده می شده است. فدراسیون بین المللی فوتبال که در زوریخ مستقر است از ماها پیش و در پی مطرح شدن اتهام فساد با بحرانی بزرگ مواجه شده که در تاریخ 111 ساله این نهاد بی سابقه است. این بحران در ماه مه 2015 با بازداشت 7 تن از مقام‌های این سازمان و مدیران اجرایی و بازاریابی آن به اتهام فساد مالی آغاز شد. آمریکا خواستار استرداد این متهمان به این کشور است تا محاکمه آنها در ایالات متحده صورت گیرد.
دفتر دادستانی کل سوئیس اعلام کرده که هنوز بیش از نیمی از تحقیقات باقی مانده و با توجه به کسب اطلاعات مربوط به رسوایی فساد در فیفا، تحقیقات موشکافانه همچنان ادامه خواهد یافت. 121 حساب بانکی گوناگون تا کنون شناسایی شدند که در فعالیت‌های مشکوک مالی این سازمان مشارکت داشتند. آمریکا تا کنون 9 تن از مقام‌های فیفا و 5 تن از مدیران اجرایی آن را به مشارکت در جرایم گوناگونی از جمله اخاذی، پولشویی، تخلف بانکی و رشوه‌گیری در پروژه‌های چند میلیون دلاری در طول 24 سال گذشته متهم کرده است. مقام‌های سوئیسی همچنین تحقیق درباره احتمال تقلب و فساد در انتخاب روسیه و قطر به عنوان میزبان‌های دو جام جهانی فوتبال در سال‌های 2018 و 2022 را آغاز کردند. سپ بلاتر رئیس سابق فیفا هنوز با اتهام مشخصی از سوی مقام‌های سوئیسی یا آمریکایی مواجه نشده، اما برخی منابع می‌گویند پلیس فدرال آمریکا مشغول بررسی دقیق فعالیت‌های او در دوران ریاستش بر این سازمان است. در آستانه سال جدید تحصیلی در ایران، وزیر آموزش و پرورش ابراز امیدواری کرده که معلمان زندانی همزمان با بازگشایی مدارس آزاد شوند. شماری از معلمان به دلیل طرح خواستای صنفیشان در ماه‌های اخیر بازداشت شدند. در آستانه سال تحصیلی جدید در ایران، علی اصغر فانی وزیر آموزش و پرورش ابراز امیدواری کرد که معلمان زندانی همزمان با بازگشایی مدارس آزاد شوند. وی همچنین از دیدار هفته گذشته خود با خانواده معلم‌های زندانی خبر داد و گفت که در حال پیگیری خواسته‌های خانواده‌های معلمان زندانی است. در چند ماه اخیر گزارش هایی در مورد بازداشت تعدادی از معلمان عضو کانون صنفی معلمان منتشر شده است. محمد بهشتی لنگرودی، سخنگوی این کانون، 15 شهریور ماه در پی مراجعه ماموران امنیتی به منزلش بازداشت شد. محمد رضا نیک‌نژاد، مهدی بهلولی، اسماعیل عبدی، علی اکبر باقانی و رسول بوداقی از دیگر اعضای این کانون هستند که پیشتر به دلیل طرح خواسته های صنفیشان بازداشت شده بودند. علیرضا هاشمی، دبیر کل سازمان معلمان ایران، نیز در زندان به سر می‌برد. او به دلیل دیدار با خانواده معلمان زندانی بازداشت و به اتهام تبلیغ علیه نظام محاکمه و محکوم شده است. پایگاه اینترنتی سازمان معلمان ایران در پی بازداشت علیرضا هاشمی در فروردین با انتشار بیانیه‌ای تاکید کرده بود این اقدام برای دور نمودن حرکت صنفی معلمان از مسیر مدنیت و عقلانیت و سوق دادن آن به سمت افراطی‌گری و تندروی است. معلمان ایرانی در فروردین ماه با شرکت در تجمعات سراسری در برخی شهرهای ایران تجمع سکوت برگزار کردند و خواستار توجه دولت به درخواستهایشان شدند. معلمان معترض در بیانیه پایانی این گردهمایی علت حضورشان را اعلام قویترین هشدارها درباره مسائل حادی که آموزش و پرورش کشور را زمینگیر کرده عنوان کردند. این معلمان از نمایندگان مجلس خواستند تا فارغ از جناح‌بندی‌های سیاسی و پیش از آن که بیش از این دیر شود، در همراهی با دولت مانع از ادامه روند نادرست کنونی در آموزش و پرورش شوند. آنها همچنین خواستار آزادی معلمان زندانی شدند. انجمن صنفی معلمان خواستار افزایش 30% دستمزد است. افزایش 22% بودجه آموزش و پرورش در لایحه بودجه 94 و برطرف شدن کسری بودجه 5000 میلیاردی این وزارتخانه نیز از دیگر خواسته های صنفی معلمان است. بسیار سپاسگزارم که ما را تا پایان برنامه همراهی کردید. این برنامه همراه با دیگر برنامه‌های ما را می توانید در وبسایت ما به آدرس iranfardalive.com دنبال کنید. از طریق این وبسایت ایمیل ما و همچنین صفحه فیسبوک ما به نشانی facebook.com/iranfardatvnetwork با ما در ارتباط باشید و درباره برنامه نظر دهید. منتظر شما هستیم. تا درودی دیگر، بدرود.